قسمت دوم از سیاوش. با سلام و احترام به شما شنوندگان عزیز، هفته پیش براتون گفتم که چطور کیکاووس از روی بدبینی به پسرش شاهزاده سیاوش خشم گرفت و بر اساس اعتقادات سنتی گذشتگان فرمان داد که پسرش از میان آتش گداخته گذر کند، زیرا در دوره باستان معتقد بودند که هر کس بی گناه باشد و بی جهت مورد خشم و سخط قرار بگیرد، حتی آتش هم او را نمی سوزاند. و با این تصور و تدبر سیاوش که خود را بیگناه می شناخت آماده شد تا از میان لهیب آتش برافروخته بزرگی که به همین منظور آماده شده بود بگذرد. براتون تعریف کردم که سیاوش به پدرش کیکاووس گفت که به نیروی یزدان نیکی دهش از این کوه آتش نیابم تپش. پدر مطمئن باش که آفریدگار بزرگ این کوه آتش را چون گلستان بر من سرد خواهد کرد، زیرا من بیگناهم و از میان این لهیب سوزان به سلامت بیرون خواهم آمد. سیاوش بیامد با آتش فراز، همی گفت با داور بینیاز: مرا ده بدین کوه آتش گذر، رها کن تنم را ز شرم پدر. در این موقع سیاوش سوار بر اسب چون شبقش به طرف آن دریای آتش که لهیب سوزانش همه دشت را فرا گرفته بود رفت. هنگامی که به خرم آتش نزدیک شد لحظه ایستاد، سرش رو رو به آسمان بلند کرد و خطاب به خداوند بزرگ گفت که ای داور راستین که بهتر از هر موجود دیگری گناهکار را از بیگناهان تشخیص می‌دهی، مرا دریاب، مرا ده بدین کوه آتش گذر، رها کن تنم راز شرم پدر. چو زینگونه بسیار زاری نمود، سیاه را برانگیخت برسان دود: ای دادار منان، مرا به سلامت از این آتش سوزان بیرون بیاور و نگذار نزد پدرم و ملت ایران شرمنده و خجلت زده گردم. کمکم کن که سرفراز باشم، چنان که سیره و رویه توست و همیشه بیگناهان را نجات داده ای و گناهکار را رسوا. و ناگهان هی زد به سیه، یعنی اسبش. اسبش رو برانگیخت تا به سرعت به درون آن دریای آتش برود و آن اسب با وفا به سرعت دود خود را به میان لهیب سوزان آتش انداخت و در آن فرو رفت. خروشی برآمد ز دشت و ز شهر، غم آمد جهان را از این کار بهر. از آن شهر سودابه آوا شنید که ایوان به بام آمد آتش بدید. از آن شهر سودابه آوا شنید از ایوان به بام آمد آتش بدید. همی خواست کورا بداید بروی، همی بود جوشان و با گفتگوی. هنگامی که شاهزاده سیاوش سوار بر سیه دلاورانه خود را به میان دریای آتش انداخت، ناگهان از همه در و دشت و تمام آن مردمی که در آن صحرای بزرگ جمع شده جوشان و خروشان دل به سرنوشت شاهزادشان سپرده بودند، چنان خروشی برخاست که در سراسر شهر پیچید. صدای خشم‌آلوده جوانهای شهر که شاهزاده سیاوش براشون الگوی راستی و
درستی و شجاعت و صداقت بود به آسمان بلند شد و سودابه گناهکار، یعنی آن فتگری که موجب چنین گرفتاری عظیمی شده بود و از فشار درماندگی و خجالت از مردم مهربانی که او را همچون ملکه ای راستین پاک و مطهر می شناختند، از کیکاووس پادشاه ایران که دل در گرو عشق راستین این فتنگر گذارده بود و با عشق و علاقه دل به سخنان او سپرده و پسرش را گناهکار شناخت، و از سیاوش که می بایستی او را چون فرزندی عزیز پرستاری و تیمار می کرد، اما در عوض به خاطر یک هوس زود گذر چنین بلایی را برایش نازل کرده بود، خودش رو در یک زاویه تنگ و بیدر و پنجره قصرش مخفی کرد تا هیچ صدایی به گوشش نرسه. اما فریاد خشم و خروش جوانان شهر چنان رسا بود که از همه درهای بسته عبور میکرد. در نتیجه حتی در آن زاویه تاریک به گوش سودابه میرسید و او را چنان ملتهب کرد که بی اختیار شد، سر و پا برهنه به سوی پشت بام قصر دوید و یک مرتبه چشمش بر آن لهیب سوزاننده دریای آتش افتاد که سیاوش در آن فرو رفته است. همی خواست کورا مداویت بروی، همی بود جوشان و با گفتگو. یه مرتبه سرشو بلند کرد، گفت ای خدای بزرگ که من چه بد کردم، تو به سیاوش رحم کن، اگر ناملایمی وجود دارد بر جان من بریز، او رو نجات بده. و همینطور پریشان و درمانده روی پشت بام از این سوی با آن سوی می دوید و با خودش حرف می زد. جهانی نهاده به کاووس چشم، زبان پرز دشنام و لب پرز خشم. در این احوال همه حاضران در آن دشت چشمشون رو به کیکاووس که ندانسته فرزندش رو به چنین بلیه‌ای دچار کرده بود دوخته بودند تا ببینند که او چه خواهد کرد. همگان از زن و مرد و کوچک و بزرگ در دلشان به سنگ دلی چنین پدری نفرین می‌کردند و با خشم و عصبانیت فریاد برمی‌داشتند. اما سیاوش سیاه را به آتش بتاخت، تو گویی که اسمش به آتش بساخت. زهر سو زبانه همی بردمید، کسی خود و اسب و سیاوش ندید. یکی دشت با دیدگان پرز خون، که تا اوز آتش کی آید برو. حالا دیگه سیاوش سوار بر اسبش در میان شعله‌های بلند گداخته آتش گم شده بود. اصلا دیگه حتی کلاه خودش هم پیدا نبود، یعنی دریای خروشان آتش چنان وسیع بود که سیاوش و اسبش به کلی در آن غرق شده بودند، به طوری که هیچ اثری از آنها پیدا نبود. این دشت مملو و از جمعیت چنان در سکوت فرو رفته بود که شما اصلا غیر از صدای به هم خوردن مژه‌های مردم دیگه هیچی رو نمیشنیدید. سکوت مطلق سراسر صحرا رو فرا گرفته، تنها دیدگان نگرانی بود که در چشم خانه ها به این سوی و آن سوی کشیده میشد تا شاید از مرده و یا زنده سیاوش خبری باز بیاورد. سیاوش سیاه را به آتش بتاخت، تو گویی که اسبش به آتش بساخت. هنوز از سیاوش خبری نیست. او و اسب مشهورش شبق در آن لهیب سوزان از نظرها محو شدند. انتظاری کشنده همگان را در بر گرفته، انتظاری توأم با نگرانی و دلواپسی که مثل خوره آتش به جان و هستی آن دشت وسیع و مردمی انداخته که هر دم با دلشوره سرک میکشند تا شاید اثری به دست بیاورند.
حالا دیگه کم کم صبر و انتظار جمعیت به پایان میرسه. آهسته آهسته نفسها به ناله سوزانندهی تبدیل شده. هر کس تو دلش حدسی میزنه. اغلب جوانها دستاشون رو تو هم گره کردند و به هم فشار میدن و میرفت که به قولی رساتر چون شود این ناله ها، فریاد خشمی بشود که یک سر بر سر کیکاووس و سودابه و بزرگان کشور فرود بیاید. که ناگاه ز آتش برون آمد آزاد مرد، ز آتش برون آمد آزاد مرد، لبان پر ز خنده و رخ همچو ورد. ناگهان مردم دیدند شاهزاده سیاوش سوار بر شبق از میان شعله ها به تاخت بیرون آمد، خندان و شادان و سلامت. صورتش مانند گلهای بهاری مثل گل سرخ، گونه‌هاش گل انداخته بود. در حالی که دستش رو به سوی مردم تکان میداد، همچنان عزم میتاخت. شما عزیزانی که به این مطلب گوش میدهید، یک لحظه چشماتون رو ببندید، خودتون رو جای اون جوانهای شوریده هاری بگذارید که از خشم و خروش و دلواپسی میخواستن زمین و زمان رو و هم بدوزند. که ناگهان سیاوش پیدا شد و همه ی آن احساس تند غضب‌آلود یک مرتبه تبدیل به شادی گردید. همه ی فریادهای فرو خورده مبدل به آهی شد که میخواست سینه ها را از هم بدرد. فریاد شادمانه سیاوش سیاوش از همه سو برخاست. چو او را بدیدند برخاست قوم، که آمد برون زاتشان شاه نو. چنان آمد اسب و قبا و سوار، که گفتی سمن داشت اندر کنار. این دریای مواج مردمی که دلشون پر هراس بود و چشمان نگرانشون به هر سوی میچرخید که چه وقت مرده و یا زنده سیاوش رو خواهند دید، ناگهان فریاد شادمانیشون بر آسمان برخاست. زیرا یه مرتبه متوجه شدند که اسب و سوار همچون برق لامع از میان آتش و دود بیرون جستند. حالا دیگه مردم سیاوش رو می دیدن که با روی باز، خندان و خرم و راست قامت بر روی شبق به سوی آنها میاد، انگار که از میان یک باغ پر از گل و سبزه بیرون آمده. فردوسی می گوید چو بخشایش پاک یزدان بود، دم آتش و باد یکسان بود. چو زان کوه آتش به هامون گذشت، خروشی در آمد شهر و زدشت. سواران لشکر برانگیختند، همه دشت پیشش درم ریختند. یکی شادمانی شدند در جهان، میان کهان و میان مهان. همی داد مژده یکی را دگر، که بخشود بر بی گنه دادگر. شنونده عزیز و گرامی من، پاک اندیشی و داشتن رفتار نیک در تمام ادوار مورد توجه و سرلوحه گفتگوهای بزرگان ادب پارسی بوده است. در اینجا هم فردوسی بزرگ برای آن که به مردمان همه دورانها نشان بدهد که نیک اندیشی و پاکدلی میتواند سرمنشأ زندگی و سازندگی باشد، این گونه از داستان سیاوش استفاده نموده و به شما و من با روشنی میگوید که حتی همه عوامل طبیعی جهان و عناصر سازنده زندگی هم بر محور پاکی و درستی و صداقت و شرافت گردش دارند. و چه بسا که مردمان پاک اندیش نیک رفتار زندگی شادمانه تر و آسوده تری از سایرین داشته باشند. فردوسی پاک سرشت میگوید چو بخشایش پاک یزدان بود، دم آتش و باد یکسان بود. زمانی که تو ای عزیز مهربان شنونده ام
دل در گروی مهر و محبت میگذاری و با نیک اندیشی و درست کرداریت با مردم روبرو میشوی، محققا هرگز دچار هیجانات نابهنجار و خشم و آلودگی مردم بدرفتار نخواهی شد، زیرا کردار نیک و رفتار ساده مجالی ایجاد نمی کند تا دچار آتش گدازنده حسرت و یا حسادت و یا کینه و نفرت بشوی. به هر حال هنگامی که شاهزاده سیاوش از آن کوه آتش گذشت و به میان مردم بازگشت، سواران لشکر که او را فرمانده و ولیعهد و آموزگار خودشان می شناختند، فریاد شادیشان به آسمان برخاست. همه مردم شهر هر چه زر و زیور با خود داشتند به اصطلاح نثار قدوم او کرد. بزرگان کشوری که همراه کیکاووس در انتظار سرنوشت شاهزاده بودند، همگان با شادمانی فراوان به کیکاووس تبریک می گفتند که فرزند بیگناهش از میان شعله های آتش به سلامت بیرون آمده، که این امر نشانگر آن بود که کیکاووس ناسنجیده بر پسرش خشم گرفته و با سیاه دلی فرزندش را متهم کرده بود، بدون آن که بیندیشد سودابه فتنگر چه سهمی در این بلا داشته. همین گفتگوی زیبای فردوسی میخواهد به روانی و روشنی گوشزد کند که سیاه دلی و بدندیشی و ناسنجید رفتار کردن مسلماً بزرگترین دیواری است که بین مردم و بزرگان حاکم میتواند جدایی و نقار ایجاد کند و مردم را علیه آنها بشوراند. چو پیش پدر شد سیاووش پاک، بیامد بمالید رخ را به خاک، که از تف آن کوه آتش برست همه کامه دشمنان گشت پست. بدو گفت شاه ای دلیر جوان، که پاکیزه تخمی روشن روان، چنانی که از مادر پارسا بزاید شود بر جهان پادشاه. سیاووش را تنگ در بر گرفت، ذکردار بد پوزش اندر گرفت، به ایوان خرامید و بنشست شاد، کلاه کیانی به سر برنهاد، می آورد و رامشگران را بخواند، همه کامها با سیاووش براند، سه روز اندر آن سور می در کشید، نبود بر در گنج مهر و کلید. سیاووش که تربیت ایرانی دارد، به خصوص فردوسی در این زمینه بارها به یاد می آورد که جوانان تربیت شده در همه حال احترام پدر و مادر خود را نگاه می دارند. سیاوش با وجود همه ناملایمی که از سوی پدر بر او رفته بود، ولی هنگامی که نزدیک جایگاه او رسید از اسبش فرود آمد، به خاک افتاد، بوسه بر خاک میهنش زد و ایزد منان را ستایش کرد که او را از لهیب آن حرارت و آتش و از آن دلشور و استراب به سلامت بیرون آورده و یک بار دیگر نشان داده شد که بیگناه چنان که مشهور هست تا پایدار می رود ولی بر سر دار نخواهد رفت. و همچنین پدرش را ثنا گفت، احترام کرد که اصل مکافات را رعایت نمود و هنگامی که دودلی و بداندیشی بر او مستولی شده، حتی فرزندش را در مقابل داوری یزدان پاک قرار داده و ملاحظه کشاوندی را ننموده است. بدو گفت شاه دلیر جوان، که پاکیز تخمی و روشن روان، و آنگاه بود که کیکاووس اصلا فراموش کرد در چه مقامی نشسته است. بی اختیار از صندلیش فرود آمد، سیاوش رو تنگ در آغوش گرفت، اشک شادیش روان شد که فرزند دلبندش با رشادت بیگناهیش را ثابت کرده و اینک راست آمد گلگون روی مقابلش ایستاده، به ایوان خرامید و بنشست شاد،
کلاه کیانی به سر برنهاد. می آورد و رامشگران را بخواند، همه کامها با سیاوش براند. با آرزوی آن که این قصه ها مورد توجه شما عزیزان شنونده قرار بگیرد، روز و روزگار به شما خوش.